سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما به خاطر اومدن نیمار بازیکن تیم الهلال عربستان خیلی درخواست داشتیم که یه ویدئویی هم بسازیم راجع به این بازیکن و نشون بدیم که این بازیکن در تهران که به خاطر بازی نساجی مازندران اومده در کدوم هتل اقامت داره. نیمار مثل کریستیانو رونالدو که حدود چند هفته قبل به ایران اومد برای مسابقه در هتل اسپیناس پالاس تهران اقامت داره، همین هتلی که دارید میبینید. بریم با هم دیگه این هتل رو ببینیم. من تو این ویدیو میخوام چند تا از بهترین هتل های ایران رو بهتون معرفی کنم. هتل اسپیناس بهتون بگم که قیمت اتاقاش از تقریبا شبی 6 میلیون و 672 هزار تومن شروع میشه تا به آخر که سویت اسکای هستش و در طبقه آخر و شبی حدود 47 میلیون تومنه. به دلار میشه حدود از در واقع شبی 136 دلار تا حدود 960 دلار. البته بهتره که برین و از سایت هتل ببینید. دوستای عزیزم، چون امکان این که ما از همه اتاقهای این هتل ویدیو بگیریم نبود، برای همین ما به صورت عکس تمامی اتاقهای اینجا رو بهتون نشون میدیم که امیدوارم لذت ببرید. دومین هتلی که اومدیم بهتون نشون بدیم هتل قصر منشی هستش. یکی از بهترین و بی‌نظیرترین هتل‌های استان اصفهان، شهر اصفهان، که بریم با هم دیگه داخلش و اتاقاشو ببینیم و بهتون توضیح بدیم. این هتل در واقع در یک خونه قدیمی 350 تا 400 ساله بنا شده که در واقع متعلق به دوره صفویه هستش. بسیار زیباست، اتاقهای مختلفی داره با قیمتهای مختلفی که بریم اتاق آینه رو با هم دیگه ببینیم.
اینجا اتاق آینه هستش، یکی از زیباترین اتاقهای این هتل که ثبت ملی هم شده. این اتاق شبی 7 میلیون تومنه که به دلار میشه حدود 142 تومن. اتاقهای این هتل از شبی 2 میلیون و 700 شروع میشه تا اتاق شاهنشین که 8 میلیون و 500 که میشه حدود از شبی 55 تا 173 دلار. اینجا حموم بی‌نظیر هتل قصر منشی هستش که یک قسمت اینور سونا، جکوزی و ماساژ داره و اینورم که الان میریم بهتون نشون میدم حموم سنتیشه. یه جای بسیار بی‌نظیر که به سبک حموم‌های قدیمی ایرانی درست کردن. شما میتونید اینجا رو بیاین و به صورت خانوادگی رزرو کنید و استفاده کنید. دوستای عزیزم، ما الان اومدیم به هتل بین المللی و 5 ستاره لاله کندوان در روستای کندوان که 1 ساعت با شهر تبریز فاصله داره، در شمال غرب ایران هستش. این هتل یکی از هتل‌های صخره‌ای دنیایی که در دل کوه هستش، نزدیک به روستای کندوان و به صورت دستکن درست کردن و فوق‌العاده زیباست. بعد کلی پله بالا اومدن که اینجا خیلی پله داره چون به صورت طبیعی هستش، اگر حالا زانو درد دارین یا چیزی دارین اینو بدونید که اینجا باید کلی پله بیاین بالا، ولی اتاقاش فوق‌العاده زیباست. در دل کوه این اتاقها رو درست کردن، فوق‌العاده است و یه نمایی هم به این صورت داره رو به کوه که دارید میبینید. هوا هم بسیار تمیز و فوق‌العاده.
این هتل اتاقای متفاوتی داره که از شب 1,700,000 شروع میشه تا سویت 5 تخته امپریال که میشه شبی 4,400,000. به دلار هم بخوام بگم میشه حدود شبی 35 تا $90. این اتاق جکوزی هم داره، دقیقا همین جایی که الان دارید میبینید که زمستونه اگه اینجا بیاین چون هوا خیلی کوهستانی سرده فوق‌العاده میچسبه که برین و این جکوزی استفاده کنید. خب الان اومدیم بریم که صبحانه هتل کندوان هم بهتون نشون بدیم ببینیم چیا داره چیا نداره. آخرین هتلی که اومدیم بهتون نشون بدیم هتل سنتی شاهبریونه توی شهر شیراز. این هتل تو مرکز شیراز قرار داره، توی بافت قدیمیش و به تازگی تأسیس شده. بریم با هم دیگه این هتل فوق‌العاده بی‌نظیر رو ببینیم. سلام. هتل شاهبریون توی خونه 100 ساله بنا شده در یکی از محله‌های قدیمی شیراز و اتاقای متفاوتی داره و هر اتاقش هم به یک دوره زمانی برمیگرده، مثل صفویه، دوره زندیه، قاجار و سبک و سیاق اون دوره رو داره.
اینجا اتاقی که ما گرفتیم و فوق العاده زیباست، خودتون دارید میبینید. اتاق همایونیه، یکی از بهترین و لوکس‌ترین اتاقای این هتل. راجع به قیمت هم بهتون بگم، اصلا میبینید دیگه این اتاق مثل یه موزه میمونه، انقدر که وسیله قیمتی داره. اتاقای این هتل از شبی 600 تومن شروع میشه که تک نفره هستش، تا این اتاق که شبی تقریبا 4 میلیون و 100. به دلار هم بخوام بگم تقریبا از شبی 12 دلار شروع میشه تا 84 دلار. دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. ما خواستیم یه کالکشن داشته باشیم و چند تا از هتل‌های خوب رو توی ایران بهتون نشون بدیم که امیدوارم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو می‌کنیم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.